سیاه میپوشه، میگه یا امیر المؤمنین سلام الله علیه، یا فاطمه زهرا سلام الله علیه، یا صاحب زن صلوات الله علیه. که اونا را عصبانی کنه، چون اونا ذاتشون خرابه. شنیدن نام اهل بیت اسمت و سعادت علیهم السلام اونا را آزار میده. و اینایی که خوشا به سعادتشون رفتن کربلا اربعین باعث اذیت دشمنان است. اینان اراده و نیتشان از این عیسی تحصیل رضا و خوشنودی توست. پس تو هم از طرف ما این احسان را جبران کن و به واسطه رضوان احسانشان را جوابگو باش. و در شب و روز حافظ و نگهدارشان بوده و اهل و اولادی که از ایشان باقی مانده را بهترین جانشینان قرار بده. و مراقب و حافظشان باش و شر و بدی هر ستمگر عنوت و خیره سر و مبغض و هر منحرفی را از ایشان